بخشش بشه نتیجه از کار گناه باز نداشتن مردم همین دیگه. وقتی که ما در کوچه میبینیم که این همه خیلی کارهای حرام انجام میتین، ما خب میکنیم میگذره میریم، نتیجهش از این بدتر میشوه. شما چرا انتظار هسته؟ وقتی که ما ببینیم که نسل جوان، نسل نورس همین خیلی فاسد شده رفته است یا ما خب کی کردیم، البته که از این بدترش حتما در خاندان خودمون میبینیم. نگاه کنید که اینها خوب باشن اگر همین 14 ساله و 15 ساله هم، پس نگاه کنید که شرم و حیا اصلا در اونها وجود نداره. در پیش چشم مردم، یعنی مردم پیشم گذشته رفته ایستن، یک نفر یافت نمیشه و که بگه که ای برادر، ای خواهر، تو پدر داری، تو مادر داری، ترا کی تربیه کرده ای خیلی بی حیایی را که در پیش چشم مردم دختری مسلمان دهن به دهن بوسیده ایستن. ما قبلا ارسو را میخندیدیم که ارسو همین خیلی بی حیایی هستن که در همین پوبلیکا، در همین پیش چشم مردم همین در آغوش همدیگر بوسابوسی میکنند. امروز ها همون کار حرام در نسل جوان خودمون دیده استیم. سبحان الله، از این بی حیایی دیگه نمیشوه. شما ای مردم انتظار شوه از این بدتر شه که در پیش چشم مردم زنا میکنن، یک کسی گپ نمیزنه. ولی من شما را از عذاب الله میترسانم. الله رب العالمین قوم بنی اسرائیل را عذاب نازل کرد و سبب عذاب آمدنش هم بیان کرد که با کدام سبب خداوند اونها را عذاب کرد. یکی از سبب هایی که در بالای قوم بنی اسرائیل عذاب اومد این بود که اونها از کار گناهی که میکردن یکدیگر را باز نمی داشتن. الله رب العالمین میفرماید كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. اونها از کار حرامی که میکردن یکدیگر را باز نمی داشتن و چه کاری بدی انجام میدادن. پس ای کسایی که همین خیلی کارهای حرام میبینه و دم نمیزنه، این را یقین بدانه که دیر یا زود بر بالای این قوم خداوند یک عذاب سختی را نازل میکنه، یا زلزله های، یا آبخیزی های، یا قحط سالی های، یا دیگر کسلی های وبا و گذرنده ای را خداوند بر سر این ملت نازل میکنه که در اولاد و اجداد چون این ملت این خیل وبا را دیدگی نبودن. پس شما نخود تو به همین درجه یک دختری مسلمان شرم و حیاش از دست داده باشه که در پیش چشم مردم که مسلمان زاده های دهن به دهن مچک کرده ایسا و در آغوش گرفته ایسا ندیگر شا. پس ای پدرها و مادرها، شما کجا را نگاه میکنه؟ فرزندای شما در کجا میگردن؟ مگر یک مادر یک دختری خودشا تربیه کرده نمیتوانه؟ مگر او را تعلیم شرم و حیا داده نمیتوانه که تو به این درجه بی حیایی میشوه که در پیش چشم مردم دهن به دهن قطع یک نرخری دیگه دهن به دهن مچک میکنه؟ پس از الله بترسه ای مادرای عزیز، ای پدرای عزیز. این حال نورسن، جوان هستن، خوب باشن اگر 14 ساله و 15 ساله هستن که شرم و حیای اونها تا به همین درجه از دست رفتگیه که در پیش چشم مردم همی کار حرام میکنن. ای ملت تاجیک، من والله قسم دلم به شما میسوزه. من برای قوم و ملت خودم دلم میسوزه که جوانهای اونها، دخترهای اونها تا به همین درجه به شرم و به حیا اشیدن که دیر یا زود عذاب الله بر سر این ملت میبیاید. این قدر کسلی وبا اومد بر سر این ملت، این قدر جان هزارها آدم گرفت، حالی هم مثلا برای شما عبرت نشید. آخه شرطه که از بالا خداوند سنگ ببارانه، بعد شما از همین کار حرام باز بیسته. این یقین بدانه که با همین به حیایی که در بین مسلمان های ما پنج دیدگی های که نوارهاشون حتی همین سریال وره میبرویا، حتی زنهای شوهردار میبینیم که با یک مردی بیگانه قطعی میروه زنا میکنن و اونها را مثلا دستگیر میکنن و نوار برداری میکنن. سبحان الله، انتظار عذاب الله باشه. از الله بترسه
ای زنها ای دخترها تا این درجه را شما این قدر بی‌حیا نشوی. والله قسم اگر همیش زن همیش دختر اگر شرم و حیا داشته باشه یگان مرد فاسق جرأت نمیکنه با پیش برو یگان سخنش بگه. همه عیب دختره که دختر اگر وقتی که پود نتیه همو بچه یگان گپی زیادی گپ نمیزنه دمدمی اونا میگرده. آخه تا این درجه را بیشرمی و بی‌حیاییش تاریخی تاجیکو دیدگی نبود. از الله بترسه ای مسلمان ها و ایلا انتظار عذاب الله باشه. من مراجعت میکنم به همین پدر و مادرهای همین ها که فرزنداتونه تربیت بکنه، فرزنداتونه مادرها دختراتونه درس شرم و حیا بدیه. ابن عثیمین رحمت الله علیه بفرماید وقتی که اگر زن شرم و حیاش از دست داد پس از عاقبت بدی او دیگر نپرس که چی عاقبت بدی داره. پس وقتی که بلوگرها میبرن همین نوارهای حرام در تلگرام و در اینستاگرام و در یوتیوب پخش میکنن پس نتیجه چی میشوه؟ نسل جوان ایرا میبینه چی یاد میگیره؟ پس از الله بترسه ای مسلمان ها.